به نام خدا، سلام و عرض ادب و احترام خدمت یکایک مخاطبان سایت آنتن. من حسین علیرضایی هستم، همراه شما با گزارش این مسابقه. بریم به ورزشگاه الجوف، مصاف العروبه و النصر رو در هفته 23 لیگ حرفه‌ای عربستان تماشا کنیم. مسابقه‌ای که قضاوتش بر عهده نیکولاس رامیرز آرژانتینی، و ببینیم که قراره بازیکن‌های دو تیم چه اتفاقاتی رو برای ما به قاب تصویر بکشونه. تراس میاد روی پای راست، ارسال داخل محوطه جریمه، موقعیت برای العروبه. عمر السوما، ضربه برگردونش از کنار دروازه به بیرون میره. عمر السوما جا مرکز تکنیکی سعی میکنه به هم بریزه خط دفاعی حریف رو. مارسلو بروزوویچ با رسون به ماجد محمد، پاس رو به جلو برای وسلی، فضا برای ارسال روی دروازه، موقعیت برای النصر. گل اول، ضربه‌ای که زدن و رویلی واکنش خوبی نشون میده، توپو رد کرده. از این مهم این هفته از رقابت‌های لیگ عربستان، وسلی سرتوپ محو کننده‌اش داخل محوطه جریمه العروبه، ضربه‌شو زد که ناامید کننده است و با اختلاف زیادی توپش به بیرون میره. انجام داد، تونست مدافع مقابلش از جریمه بازی خارج کنه، اما این صحنه قبلیه که الفت و الاخدود، موقعیت برای النصر، پاس عمقی رونالدو از دروازه العروبه. مثلا رویلی تاثیرگذار ظاهر میشه که ضمن اینکه کمک داور پرچم هم زده. خود براد یانگ باز رو به وسط میاره. گومونسون پشت محوطه، ضربه‌شو زد تو خورد به محمد الفتی، موقعیت برای العروبه داخل محوطه. عمر السوما و دروازه‌ای که باز میکنه. عمر السوما استبقا رو 1-0 کنه به سود العروبه. غفلت از عمر السوما اینطوری میتونه گرون تموم بشه برای النصریان. نشست روی پاش، ضربه پای راستش مهار ناپذیر بود و رفت و گوشه دروازه بنتو و النصر آروم گرفت. النصر بزنه، ارسال بلند 3 دقیقه هم وقت اضافه ارسال برای رونالدو. این ضربه سر اومد روی سر رونالدو، ضربه‌ش هم زد و توپش با این اختلاف به بیرون رفت. آنجلو گابریل از این بازیکن عبور میکنه، یه ارسال داخل محوطه جریمه، چه پاسی داده، موقعیت برای النصر و چه توپی میگیره رویلی، نذاش وسلی دروازه العروبه رو باز بکنه. چه پاس محشری داد آنجلو گابریل. کندوس، شوش، ابوطاها این موقعیت رو ببینیم و بعد بریم سراغ ادامه ترکیب. موقعیت برای النصر داخل محوطه جریمه، اونا میتونن گل خوردهشون رو جبران کنن که ضربه وسلی جالب نیست و خیلی راحت در اختیار رویلی توپ قرار میگیره. تو بازسازی تیمش کمک بکنه، حرکت رو به جلو از بازیکن النصر، پاس عمقی، موقعیت برای نواف فوشال داخل محوطه جریمه، موقعیت برای گلزنی اونا که دروازه باز شد. نواف فوشال حالا میشه تعویض طلایی استفانو پیولی، استبقا رو 1-1 مساوی میکنه. العروبه 1 النصر 1. بازی به تساوی کشیده میشه. حالا قشنگ زد ضربش رو، بازم در برگشت این ارسال به سمت راست که بازم قطع ارتباط میتونه تبدیل به ضد حمله بشه برای تیم النصر. چه موقعیتی و چه فضایی براشون ایجاد شده. اونورم رونالدو هست، موقعیت برای النصر، رونالدو زد و نشد. کریستیانو رونالدو کمی مشکوک به آفساید و ضربه رونالدو که با این اختلاف به بیرون میره، از کنار دروازه به بیرون رفت کریستیانو رونالدو. العروبه موفق نبودن. سلیحی پاس برای جان دوران، موقعیت برای النصر. حالا رونالدو توپو صاحب شده، بازی به سمت چپ برده میشه و ضربه وسلی برمیگردونه رویلی. مارسلو بروزوویچ هم کاری قشنگ این دو بازیکن پشت محوطه جریمه. سلیحی میتونه شوت بزنه که زد و توپش با اختلاف از بالای دروازه به بیرون میره. ضربه‌ای که سلیحی زد ارتفاع گرفت و دیر فرود اومد. عمر السوما تاثیر گذاشت، موقعیت برای تیم العروبه، ضربه از راه دور، چه گلی زد گومونسون. العروبه 2 النصر 1. شاهکار گومونسون بازم برتری رو میاره سمت تیم میزبان توی این مسابقه. باید هم اینطوری بالا و پایین بپرن هواداره العروبه. ببینیم با هم ضربه رو. محشر و فوق‌العاده زد ضربه خودش رو گومونسون، مهار ناپذیر دور از دستان بنتو، رفت و به تور دروازه النصر چسبید. زیرتاقی خوشگل رو زد گومونسون. مارسلو بروزوویچ پشت توپ قرار گرفته. 20 دقیقه پایانی این مسابقه رو پشت سر میذاریم. رونالدو ضربه سری که میزنه توپ از کنار دروازه به بیرون میره. تناک بود ضربه سر کریستیانو رونالدو.
محوطه جریمه خود وسلی باز رو به عرض آورد. مارسلو بروزوویچ روی پای راست ضربه‌اش رو میزنه که بازم رویلی واکنش نشون میده. ببینیم ما هم ضربه‌ای که زد اونجا مارسلو بروزوویچ فوق‌العاده بازم واکنش نشون میده. رافائل رویلی حرکت بازیکن النصر عبدالرحمن غریب، این ارسال و این تاثیرگذاری نصف و نیمه از جان دوران و توپی از کنار دروازه به بیرون رفت. که داد عبدالرحمن غریب، تاثیر نصف و نیمه و کمه. رونالدو پشت توپ قرار گرفته. 83 دقیقه رونالدو حرکت میکنه، ضربه‌ش رو میزنه، خطرناک هم میزنه. ضربه‌ای که اینجا رونالدو زد توپش ارتفاع بهتری رو گرفت و بازم تاثیرگذاری رویلی. نوافوشا ارسال داخل محوطه جریمه، موقعیت برای جان دوران، برگردون جان دوران که تو در اختیار رویلی قرار میگیره. برمیگردونه پشت محوطه جریمه، ضربه جان دوران و توپی از کنار دروازه به بیرون میره. تیم النصر مالکیت رو در اختیار گرفته. سود پایان مسابقه به صدا در میاد. برتری 2-1 العروبه مقابل النصر و اولین پیروزی تاریخ اونا مقابل این تیم رقم میخوره توی این مسابقه و امیدوارم که شما از تماشای این مسابقه لذت کافی رو برده باشید. ممنونم که با نگاه زیباتون همراه من بودید. تشکر ویژه میکنم از رفقای خوبم در پخش آنتن. بهترین ها رو برای شما عزیزان آرزو میکنم. شبتون بخیر. خدا نگهدار.